با سلام، با چهارمین وبینار از مجموعه وبینارهای تهیه شده توسط سازمان دگرباشان جنسی ایران ایرکو در خدمتتون هستیم. این وبینارها به سفارش سازمان توانا تهیه شده. در وبینار اول درباره هویت جنسیتی صحبت شد که همون تصور ذهنی خود فرد بود از مرد یا زن بودنش. در وبینار دوم درباره هویت جنسی صحبت شد که مربوط به گرایش جنسی فرد می شد، یعنی تمایل پایدار یک نفر برای برقراری رابطه جنسی و یا عاشقانه با فردی از جنس مخالف، فردی از جنس موافق و یا هر دو. در وبینار سوم هم درباره آشکارسازی همجنسگراها صحبت شد، یعنی زمانی که فرد همجنسگرا تصمیم میگیره که درباره گرایش جنسی خودش به اطرافیانش توضیح بده. در این وبینار میخوایم بررسی بکنیم که افراد متخصص مانند روانشناسان و روانپزشکان در ایران چقدر با مسائل مربوط به افراد تراجنسی، تراجنسیتی و همجنسگراها آشنایی دارند و در عمل تا چه اندازه قادر هستند و مایل هستند به این افراد کمک بکنند. اهمیت این وبینار از چند نظر هست. اول، آسیب ها و صدمات بعضن جبران ناپذیر جسمی و روانی که از سوی برخی از متخصصان به این افراد وارد شده. چرا که عدم توجه به حساسیت های خاص مربوط به این افراد ممکنه باعث تشخیص اشتباه فرد متخصص بشه و حتی زندگی مراجع رو به طور غیر قابل برگشتی تخریب بکنه. مثلا وقتی که یک فرد همجنسگرا مجبور میشه عمل تغییر جنس رو انجام بده. دوم این که نه تنها این وبینار میتونه به افراد تراجنسی و تراجنسیتی و همجنسگراها کمک بکنه که در صورت نیاز به مراجعه به یک فرد متخصص بتونن با آگاهی او رو انتخاب بکنن و قادر باشن در برابر آسیب‌های احتمالی از خودشون محافظت بکنن، بلکه کلن مطالب طوری تهیه شدن که به افراد دیگه هم یک سطحی از آگاهی رو بدن که اونها هم با دقت بیشتری نسبت به انتخاب افراد متخصص اقدام بکنن. بنابراین مراجعین چه همجنسگرا باشن چه نباشن، باید این آگاهی رو به دست بیارن که چطور باید یک مشاور و متخصص خوب رو تشخیص بدن و همچنین تشویق بشن که در صورت مواجهه با یک متخصصی که غیر حرفه‌ای عمل میکنه ناامید نشن و در صدد پیدا کردن یک متخصص و مشاور خوب بر بیان. سوم این که همونطور که در وبینارهای قبلی هم به این مسئله اشاره کردیم، مسائل مربوط به افراد تراجنسی، تراجنسیتی و یا همجنسگراها فقط مختص به خود این افراد نیست، بلکه نهایتاً به تمام جامعه مربوط میشه. به عنوان مثال وقتی که میخوایم به بررسی آگاهی متخصصان در زمینه مسائل جنسی و جنسیتی بپردازیم، اون هم در یک کشوری مثل ایران، قبل از هر چیز این سوال اساسی رو باید مطرح بکنیم که اصلا متخصصان ایرانی تا چه اندازه آگاهی دارن و یا تمایل دارن که نه فقط با افراد تراجنسی و همجنسگرا، بلکه با تمام مراجعین خودشون درباره مشکلات و سوالات جنسی اونها صحبت بکنن. در مدارس تا چه اندازه آموزش در این زمینه ها وجود داره؟ برای والدین تا چه اندازه آموزش وجود داره که مثلا در سنین مختلف باید چه رفتارهایی با بچه هاشون داشته باشن که این بچه ها از یک رشد و تکامل طبیعی جنسی برخوردار باشن؟ آیا پزشکان اطفال این آگاهی رو دارن و یا این تمایل رو دارن که با خانواده ها علاوه بر اینکه درباره سلامت جسمی فرزندانشون صحبت میکنن، اونها رو در زمینه رفتارها و تکامل جنسی فرزندانشون هم راهنمایی بکنن تا زمانی که وقتی که یک رفتار کاملا طبیعی جنسی از بچه بروز میکنه پدر و مادر عصبانی نشن؟ چهارم این که علارغم این که چرا الان بیش از 30 ساله که جامعه علمی دنیا به این نتیجه رسیده که همجنسگرای طبیعی هست و یک اختلال نیست، هنوز در ایران حکم شلاق و اعدام برای همجنسگراها وجود داره و از طرف پدر و مادرها و جامعه هم باهاشون بدرفتار میشه؟ چرا حداقل پزشکان و روانپزشکان این مسائل رو برای خانواده ها توضیح نمیدن؟ تا بلکه شاید اگر خانواده ها این صحبت ها رو از سوی افراد متخصص مورد اعتمادشون بشنون روشون تأثیر مثبت داشته باشه تا جایی که به آزار و اذیت بچه هاشون نپردازن. چرا هنوز در قانون ایران
افراد همجنسگرا و تراجنسی دچار اختلال اعصاب و روان معرفی میشن، در صورتی که سالهاست تراجنسی بودن و همجنسگرا بودن یک اختلال اعصاب و روان به حساب نمیاد. البته در ایران روانشناسان، روانپزشکان و متخصصان خیلی خوبی هم وجود دارند که بسیار آگاه هستند و در برخورد با افراد تراجنسی و همجنسگرا هم کاملا حرفه‌ای برخورد میکنند. اما اون پزشکان و متخصصانی که دارن واقعا به این افراد کمک میکنن، اثر وظیفه شناس بودن، حسن نیت و آگاهی هستش که خودشون به دست آوردن، نه اینکه یک سیستم نظارتی و آموزشی وجود داشته باشه که بهشون این رو آموزش داده باشه. در نتیجه متخصصانی هم وجود دارن که رفتارهایی از خودشون نشون دادن که باعث صدمات روانی و جسمی مختلفی برای این مراجعین شده که بهشون اشاره خواهیم کرد. در اینجا باید به چند تا بحث خیلی مهم بپردازیم. اول درباره وضعیت دگرجنسگراها در ایران. دگرجنسگرا یعنی زمانی که یک فرد تمایل به برقراری رابطه با فردی از جنس مخالف خودش داره. مثلا پسری که میخواد با یک دختر رابطه جنسی و یا عاشقانه برقرار بکنه. تصور بکنید در ایران یک پسر 18 ساله بخواد با دختری همسن خودش دوست بشه. در جامعه بهش بد نگاه میشه. خانواده اگر متوجه بشن ممکنه باهاش بد رفتار بکنن. حتی یک مراجعی بود که یک پسر 18 ساله بود که چون با یک دختری دوست شده بود و پسر عموهاش متوجه شده بودن، ازش حق سکوت میگرفتن که به کسی نگه. اصلا یک پسر 30 ساله رو تصور بکنید که مجرده و میخواد بره یک مهمونی که مختلط هست، به طوری که فقط پسرها و دخترهای 30 ساله در اون مهمونی باشن. اول از هر چیزی که این مسئله در ایران غیر قانونیه. دوم این که از سمت جامعه هم معمولا نگاه خوبی به اون مهمونی نمیشه، تا جایی که بارها اتفاق افتاده که یکی از همسایه ها با نیروی انتظامی تماس گرفته و گزارش کرده که در فلان خونه یک همچون مهمونی برقرار هست. بنابراین روابط بین دختر و پسرها در هر سنی مورد عکس‌العمل های بد جامعه و ماموران حکومتی قرار میگیره. حالا جالب این که چند وقت پیش یک مهمونی بهش حمله شده بود که همه پسر بودن. اتهامی که وارد کرده و این بود که اینها همجنسگرا هستن. پس یعنی اگر به مهمونی حمله بشه که پسر و دختر باشن، از دید نیروی انتظامی اونها فاسد هستن، چون به قول اونها دختر پسر نامحرم هستن. اگر به مهمونی هم حمله بشه که همه پسر باشن، خب بازم از دید نیروی انتظامی فاسد هستن، چون بهشون این اتهامو میزنن که همجنسگرا هستن. بنابراین ظاهرا از دید جامعه و حکومت پسر و دختر باید در مکانهای جدا و به دور از هم نگه داشته بشن تا زمانی که خطبه عقد بین پسر و دختر خونده بشه. تازه اون موقع هستش که وارد زندگی مشترک میشن، در حالی که هیچ تجربه‌ای در زمینه جنسی ندارن و هیچ شناختی هم از هم ندارن. حتی نمیدونن از نظر جنسی با هم هماهنگی دارن یا نه. اصلا شاید یکی از زوجها قادر به بروز رفتار جنسی از خودش نباشه، تکلیف طرف مقابل چی میشه؟ البته الان خیلی از پسرها و دخترها دیگه زیر بار اینطور ازدواجها نمیرن، اما اتفاقی هم که برای اونها میفته اینه که مثلا وقتی که یک پسری با یک دختری دوست میشه، معمولا چه خانواده پسر و چه خانواده دختر بدون اینکه شناخت درستی از طرف مقابلشون داشته باشن مخالفت میکنن. چون مثلا خانواده پسر میگه که حتما دختری که اومده با پسر ما دوست شده دختر خوبی نیست، و یا خانواده دختر میگن که حتما پسر اومده دختر ما رو افعال کرد. نتیجه این مخالفت ها جدالی هست که بین پسرها و دخترها با خانواده هاشون در میگیره، و در نتیجه این فرصت بهشون داده نمیشه که در یک فضای امنی به شناخت همدیگه بپردازن. نهایتا اینها هم ممکنه که صرفا از سر لجبازی و بدون شناخت کافی از همدیگه ازدواج بکنن و بعدش که فضا آروم تر میشه شروع به شناخت هم بکنن و تازه ببینن که تفاهم زیادی هم با هم نداره. تصور بکنید در چنین جامعه ای با چنین مشکلاتی، حتی در رابطه با دگرجنسگرایی و روابط دگرجنسگرایانه، میخوایم به بررسی رفتار متخصصان با افراد تراجنسی، تراجنسیتی و همجنسگراها بپردازیم. برای رفع این مشکلات باید آموزش های صحیح و فرهنگ سازی صورت بگیره که این وظیفه متخصصان جامعه هست. اینجاست که میرسیم به بحث دومی که باید مطرح بکنیم. مسئله اینه که معمولا خود این متخصصان هم که از یک جای خارج از جامعه ایران نیامدن، اونها هم یک دوران کودکی و نوجوانی رو در اون جامعه سپری کردن
و در معرض انواع باید و نباید ها و قانون های سخت گیرانه اجتماعی و سیاسی بودند. ضمن اینکه جامعه ایران هم از گذشته یک جامعه مذهبی بوده، بنابراین متخصصان در دوران کودکی و نوجوانیشون در معرض دستورات و باورهای مذهبی هم بودند. باورهایی که مثلا خودارضایی و همجنسگرایی رو یک گناه به حساب میاره. در مورد خودارضایی مثلا در دوران راهنمایی گفته میشد که یک گناه کبیره هست و حالا وای به حال همجنسگرایی. سوال اینجاست که خود متخصصان چقدر قادر بودن تأثیر منفی این افکار اشتباه رو در ذهن خودشون از بین ببرن و چقدر قادر بودن خودشون رو از لایه‌های متعصب جامعه بیرون بکشن و از نظر ذهنی با آزادگی و بدون سوگیری فکر بکنن و در نتیجه به دنبال یافتن حقیقت از طریق بررسی تحقیقات علمی و اصولی باشن. بنابراین اول میپردازیم به اینکه متخصصان تا چه اندازه راحت هستن که با مراجعینشون درباره مسائل جنسی صحبت بکنن. وقتی که یک متخصص میخواد درباره مسائل و روابط جنسی صحبت بکنه، باید خیلی فراتر از تجربه های شخصی خودش در این رابطه اطلاع داشته باشه. باید بتونه به راحتی درباره مراحل مختلف یک رابطه جنسی با مراجعین صحبت بکنه و درباره مشکلات جنسی و راه‌های درمان اونها اطلاع داشته باشه. واقعیت اینه که همه انسان‌ها افکار، احساسات و تجربه‌های جنسی دارن که این افکار و احساسات جنسی بخشی از هویتشون، که در وبینارهای قبلی درباره هویت جنسیتی و هویت جنسی صحبت کردیم. اما اتفاقی که میفته این هست که مشکلاتی که افراد در زمینه‌های جنسی دارن مخفی و پنهان باقی میمونن و در عوض این مشکلات در قالب افسردگی، اضطراب، اعتماد به نفس پایین، احساس ناتوانی و بی‌انگیزگی بروز میکنن. خود مراجع معمولاً به سمت صحبت کردن درباره مسائل جنسیش نمیره، چون شاید اصلا خبر نداشته باشه یا جرأت نکنه و ممکنه فرد متخصص هم از ترس اون فضای سنگینی که ممکنه در اثر پیش کشیدن این مباحث به وجود بیاد و یا اینکه مثلا مراجعش معذب و ناراحت بشه اصلا به اون سمت نره. شاید حتی فرد متخصص با خودش اینطور فکر بکنه که اگر مراجع درباره مسائل جنسی صحبت کرد من هم صحبت میکنم، ولی اگر خودش صحبت نکرد من هم چیزی نمیگم. در صورتی که این مسئولیت فرد متخصص هست که بتونه فضای امن رو برای مراجع خودش به وجود بیاره، اعتماد رو به وجود بیاره و نهایتاً بحث پیرامون مسائل و مشکلات جنسی مراجع رو شروع بکنه. همچنین باید توجه بکنه که اگر صحبت درباره مسائل جنسی برای افراد دیگر جنسگرا مشکل هست، برای افراد همجنسگرا و تراجنسی چندین برابر مشکل هست و شاید حتی نگران کننده باشه. بنابراین فرد متخصص باید اطلاعات کافی درباره این مسائل و روابط و مشکلات جنسی داشته باشه، هم در رابطه با افراد دیگر جنسگرا، هم در رابطه با افراد تراجنسی و تراجنسیتی و همجنسگرا و دیگر اقلیت‌های جنسی، و همچنین باید با ذهنی باز هم تمایل این رو داشته باشه، هم آمادگیش رو داشته باشه که در سایه اون فضای امن و توأم با اعتمادی که ایجاد می‌کنه به صحبت درباره مسائل جنسی بپردازه. مسئله بعدی که میخوایم مطرح بکنیم این هست که با توجه به مشکلاتی که حتی خود متخصصین در رابطه با صحبت کردن پیرامون مسائل جنسی ممکن داشته باشن، درک والدین و برخوردشون با مسائل جنسی فرزندانشون چگونه هست. در وبینار سوم در این باره صحبت کردیم که فرد همجنسگرا قبل از آشکارسازی باید به شناخت اطرافیانش بپردازه و توصیه شد که با یک روانشناس و روانپزشک با تجربه در این زمینه مشورت بکنه. حالا مسائلی که باید از سوی فرد متخصص درباره خانواده ها به بچه ها گفته بشه چیا هستن؟ اول اینکه علارغم اینکه خود پدر و مادرها افکار و احساسات و تجربه های جنسی داشتن و دارن، اما وقتی که نوبت به بچه هاشون میرسه فکر میکنن که بچه ها موجودات غیر جنسی هستن و اگر خدایی نکرده هم بچه ها دوروبر اینجور مسائل برن، حتما یه بچه دیگهی که توی خانواده بعدی بزرگ شده خواسته بچهشون رو از راه به در بکنه، وگرنه بچه خودشون اصلا با این چیزا سرکار نداره، اصلا نیازی هم نداره. و شاید یکی از ترسناکترین چیزها برای والدین این باشه که بخوان با بچه هاشون درباره مسائل جنسی صحبت بکنن.
دلیل این مسئله باز همون چیزی هست که چندین بار بهش اشاره کردیم، اینکه پدر و مادرها مخصوصا در ایران در فضایی بزرگ شدن که پیوسته پیام‌هایی رو از جامعه دریافت کردن که مسائل جنسی گناه هست، مسائل جنسی باعث فساد و بدبختی میشن، مسائل جنسی هزار جور مریضی میارن، خودارضایی گناه کبیره هست، آدم‌هایی که به این مسائل فکر می‌کنن میرن به جهنم، و پدر و مادرها هم که بهترین ها رو برای فرزندانشون میخوان طبیعتا دلشون نمیخواد که هیچ حس جنسی در بچه هاشون وجود داشته باشه. اینطوری دیگه نگران قضاوت منفی جامعه هم نیست. حالا تازه همینایی که گفتیم درباره بچه هایی هست که گرایش جنسیشون به فردی از جنس مخالف خودشون هست. وای به حالی که بچه ها تراجنسی یا همجنسگرا باشن. اون دیگه کابوس پدر و مادر هست، چون فکر میکنن که بچه هاشون قطعا بدبخت میشن، خودشون بدبخت میشن، اجتماع تردشون میکنه، بچه هاشون حتما در آتش جهنم میسوزن و هزار جور مریضی میگیرن و توی هیچ کاری موفق نمیشن و کلا روزگارشون سیاه میشه. بنابراین مواردی که افراد متخصص باید به افراد همجنسگرا و یا ترجنسی درباره والدینشون یادآوری بکنن اینها هستن. اول اینکه پدر و مادرها برای بچه هاشون بدی نمیخوان. دوم اینکه پدر و مادرهای ایرانی در جامعه بزرگ شدن که مملو هست از افکار اشتباه درباره مسائل جنسی و همجنسگرا. سوم، پدر و مادرها در ایران در معرض تعالیم دینی بودن که همجنسگرایی رو گناه نابخشودنی به حساب میاره و پدر و مادرها بنابراین هم ممکن نگران زندگی این دنیای بچه هاشون باشن، هم نگران زندگی اون دنیای بچه هاشون. چهارم این که حتی اگر پدر و مادر خودشون قادر به پذیرش فرزندشون باشن، ممکنه قادر نباشن جلوی حرف و خشم مردم مقاومت داشته باشن. یک پدر و مادر باید خیلی از نظر شخصیتی و اجتماعی قوی شده باشن که بتونن حرف ها و بد و بیراهای مردم رو در این رابطه تحمل بکنن و براشون مهم نباشه. دلیل توضیح این موارد از سوی فرد متخصص این هست که افراد ترجنسی و همجنسگرا بتونه به درستی خانواده خودش رو تحلیل بکنه و بنابراین بتونه عکس‌العمل‌های منفی از سوی پدر و مادرش رو درک بکنه و از اونها متنفر نباشه، اونها رو دشمن خودش ندونه، بلکه اونها رو هم قربانی یک جامعه متعصب و ناآگاه بدونه. همچنین باید به فرد تراجنسی و یا همجنسگرا گفته بشه که دونستن این مسائل و درک پدر و مادرش دلیل این نمیشه که فرد تراجنسی و یا همجنسگرا از حقوق خودش دست بکشه، بلکه اگر پدر و مادرش و بقیه افراد جامعه قربانی باید و نبایدهای غیر منطقی و غیر علمی یک جامعه واپسگرا هستن، او دیگه نباید یک قربانی باشه، باید خودش رو نجات بده، باید زندگی رو با جسارت تجربه بکنه، ضمن اینکه البته محتاط هم باشه تا آسیبی نبینه. آگاهی افراد متخصص درباره افراد تراجنسی، تراجنسیتی و همجنسگراها چقدر هست و مشکلاتی که در نتیجه عدم توجه به این تفاوت‌ها بین این افراد بروز می‌کنه چیا هستن؟ در مصاحبه‌ای که سازمان ایرکو با برخی از افراد تراجنسی انجام داده، یکی از مشکلاتشون این بوده که این افراد در شهرهای خودشون به متخصصانی مراجعه کرده بودن که مثلا در یک مورد روانپزشکی به پسر تراجنسی گفته بود که عمل تغییر جنس گناه هست و دست بردن تو کار خدا، و یا به یک پسر تراجنسی دیگه گفته شده بود که اگر با یک مردی ازدواج بکنه خوب میشه. یعنی اون روانپزشک نمیتونسته درک بکنه که پسر تراجنسی گرچه بدنش بدن یک دختر هست، اما خودش رو یک پسر میدونه و بعد از عمل تغییر جنس هم در اکثر موارد دلشون میخواد با یک دختر ازدواج بکنن. از اون طرف یک دختر تراجنسی میگفتش که یک روانپزشک بهش گفته که لابد ایشون با خانم‌های زیادی نشست و برخاست داشته که دچار این وضعیت شده، در صورتی که دخترهای تراجنسی گرچه بدنشون بدن یک پسر هست، اما از نظر هویت جنسیتی خودشون رو یک دختر میتونن و این ربطی به نشست و برخاست و با خانم‌های دیگه نداره. و یا وقتی که پسرهای تراجنسی به سازمان نظام وظیفه مراجعه میکنن، نه تنها برخی از مسئولان اونجا طوری باشون برخورد میکنن که انگار هیچ اطلاعاتی در این باره ندارن، ولی حتی برخی از متخصصین اونجا هم رعایت حال این افراد رو نمیکنن، طوری که بارها از پسرهای تراجنسی خواسته شده که جلوی چندین نفر لباسهای خودشون رو در بیارن و یا سوالاتی ازشون شده که آزاردهنده بود. بنابراین ناآگاهی برخی از متخصصان باعث رنج و عذاب بسیاری برای افراد تراجنسی شده که ما مصاحبه کردیم باشون.
از اون طرف وقتی که افراد همجنسگرا به متخصصی مراجعه میکنن، در مواردی بهشون گفته شده و حتی تشویق شدن که عمل تغییر جنس رو انجام بدن، در صورتی که اگر یک پسر همجنسگرا این عمل رو انجام بده بعد از عمل دچار مشکلات روانی زیادی میشه، طوری که در مواردی حتی این افراد اقدام به خودکشی کردن. برای اینکه یک پسر همجنسگرا به هیچ عنوان نمیخواد تغییری در بدن خودش بده، پسر هست و میخواد پسر هم بمونه، فقط از نظر گرایش جنسی تمایل به برقراری رابطه با یک پسر دیگه. افراد تراجنسیتی هم از نظر جسمی نمیخوان تغییری بکنن، مثلا اگر بدنشون بدن یک پسر هست میخوان همون طور باقی بمونه، اما خواستار این هستن که رفتارهای جنس مخالف رو داشته باشن. متاسفانه این افراد هم ممکنه سوق داده بشن به سمت انجام عمل تغییر جنس که طبیعتاً اونها هم بعد از انجام عمل دچار ناراحتی‌های روانی زیادی میشن. بنابراین یا اطلاعات درباره این افراد کم هست یا ناقص هست، طوری که اینها رو با هم ممکنه اشتباه بگیرن و اون باعث میشه که آسیب‌های غیرقابل برگشتی اتفاق بیفته. مسئله بعدی مربوط به مرزهای حرفه‌ای بین یک متخصص و مراجعش هست و اینکه از یک متخصص حرفه‌ای چه انتظاراتی وجود داره. اولین موردی که باید بهش اشاره بکنیم این هست که افراد متخصص نباید عقاید شخصی، باورهای مذهبی و یا افکار خودشون رو به مراجعشون تحمیل بکنن و یا بخوان بر اساس اون باورها و اعتقادات شخصی مراجع رو قضاوت بکنن. مثلا اگر یک مشاوری اعتقادات مذهبی داره نمیتونه به مراجعش بگه که در صورت انجام عمل تغییر جنس داره مرتکب یک گناه میشه. بنابراین اطلاعات و نظرات متخصصان باید بر اساس نتایج تحقیقات علمی باشه و فارغ از هر گونه سوگیری. مثلا تحقیقاتی که از سوی یک سازمان مذهبی انجام میشه که گرایش ضد همجنسگرایانه داره و کنترل متغیرها از همون ابتدا درست انجام نمیشه قابل استناد نیستن، چرا که نتیجه این تحقیقات از قبل مشخص هستن و نمونه های آزمایشی و کنترل هم طوری با سوگیری انتخاب میشن که به همون نتایج دلخواه اون سازمان ها دست پیدا کنن. تحقیقاتی قابل استناد هستند که توسط سازمان‌های بی‌طرف باشند، یعنی سازمان‌های علمی که به دنبال دستیابی به حقایق هستند، نه ثابت کردن ایدئولوژی‌های یک مکتب و یا یک تفکر مشخص. دومین مورد این هستش که مشاور یا فرد متخصص به هیچ عنوان نباید به مراجع خودش پیشنهاد رابطه جنسی بده و یا حتی اگر این تمایل رو از طرف مراجع احساس میکنه باید قادر به مدیریت شرایط باشه طوری که این حریم بینشون حفظ بشه. متاسفانه برخی از متخصصین شاید با این فکر که افراد تراجنسی و همجنسگرا آسیب پذیر هستن و قادر به دفاع از خودشون نیستن، حالا به خاطر شرایطی تو ایران حاکم هست، مواردی به ما گزارش کردن که پیشنهاد رابطه جنسی با مراجع از سوی مشاور انجام شده. بنابراین حتی ممکنه که یک مراجعی از خودش این تمایل رو نشون بده به خاطر نیازهای عاطفی که ممکنه داشته باشه، اما این افراد متخصص هستن که باید قادر باشن به حفظ مرزهای بین خودشون و مراجعینشون. ممکنه که یه بخشی از رابطه بین مراجع و مشاور اون صمیمیتی باشه که بین اونها شکل میگیره، اما مرزها باید تعریف شده باشه. مورد سوم این هست که هیچ وقت فرد متخصص نباید حدس و گمان خودش رو به مراجع القا یا تحمیل بکنه. مثلا اگر مشاور فکر میکنه مراجعش یک همجنسگرا هست، نباید این رو مستقیم به مراجعش بگه، بلکه با پرسیدن یک سری سوال‌ها و ارائه یک سری راهنمایی‌ها و دادن اطلاعات مراجع رو به سمتی هدایت بکنه که خود مراجع به این نتیجه گیری برسه که همجنسگرا هست. اگر هم همه این کارها رو انجام داد ولی مراجع به این نتیجه گیری نرسید، باز مشاور به طور مستقیم بهتره که بهش این رو نگه، چون مقاومت ایجاد می‌کنه. مگر اینکه موارد خاصی باشه که خود فرد متخصص با توجه به تجربه های زیادی که داره به این نتیجه برسه که تو اون موارد خاص میشه مسائل رو به طور مستقیم مطرح بکنه. مورد چهارم این که
متخصصان و مشاورین باید در برخورد با مراجعین تراجنسی و همجنسگرا نسبت به حساسیت های این دسته از مراجعین آگاه باشند. مثلا یک پسر تراجنسی نباید به عنوان یک دختر خطاب مورد خطاب قرار بگیره. نباید دربارش گفته بشه که دختری هست که میخواد به پسر تبدیل بشه، بلکه پسری هست که بدنش بدن یک دختر هست که باید این رو تغییر بده. در رابطه با افراد همجنسگرا به هیچ عنوان نباید طوری باهاشون صحبت بشه که انگار همجنسگرا یک انتخاب هست. مثلا نباید از یک پسر همجنسگرا پرسیده بشه برای چی تصمیم گرفته که با پسرها رابطه داشته باشه. وقتی که فرد متخصص طوری با مراجع خودش صحبت بکنه که انگار او انتخاب کرده که همجنسگرا باشه، باعث تشدید احساس عذاب وجدان و گناهش ممکنه بشه که این غیر علمی و غیر حرفه‌ایه. همچنین فرد متخصص به هیچ عنوان نباید به فرد همجنسگرا بگه که همجنسگرا یک اختلال هست. مثلا یک موردی به ما گزارش داده بود که مشاور به مراجع خودش توضیح داده بود که همجنسگرایی میتونه به دلایل ژنتیکی باشه یا به دلایل محیطی، و به اون اطمینان داده بود که همجنسگرایی تو از نوع محیطیه و قابل درمان. بنابراین فرد متخصص باید با آگاهی کامل از یافته‌های علمی روز، حساسیت‌ها و مسائلی که وجود دارند، همراه با احترام و پذیرش با افراد تراجنسی و همجنسگرا برخورد بکنند. قرار نیست که قضاوتی انجام بشه و رفتارش هم در عمل نشون دهنده اون پذیرش و حمایتش از مراجعش باشه. مورد پنجم این که آیا اگر فرد متخصص متوجه مسئله درباره مراجعش میشه، این رو با پدر و مادر مراجع میتونه در میون بگذاره یا خیر. زمانی که والدین یک بچه او رو نزد یک روانپزشک یا روانشناس میبرند و فرد متخصص یک سری تشخیصهایی رو درباره این بچه میده، نباید قبل از اینکه با خود بچه صحبت بکنه و یا بدون اینکه خود بچه در جریان باشه بیاد به طور پنهانی این مسائل رو با والدین اون بچه در میون بذاره. بعضی اوقات افراد متخصص فکر میکنن که یک بچه 12 یا 13 ساله هنوز به سنی نرسیده که بتونن به راحتی درباره مسائل مختلف باهاش صحبت بکنن، و اشتباهی که مرتکب میشن اینه که به جای خود بچه به طور پنهانی مسائلش رو با پدر و مادرش در میون میذارن. این مسئله نه تنها ممکنه که از نظر روانی مشکلات جدی رو برای اون بچه ایجاد بکنه و به احساس اعتمادش لطمه جدی وارد بکنه، بلکه حتی ممکنه که از نظر خانوادگی هم مشکلاتی رو متوجه اون بچه بکنه. یک موردی گزارش کرده بود به ما که دکتر بعد از معاینه متوجه شده بود که بچه مورد تجاوز قرار گرفته و این مسئله رو با پدر و مادر بچه در میون گذاشته بود. این فرد خودش تعریف میکرد که از رفتار پدر و مادرش متوجه میشه که دکتر این مسئله رو بهشون گفت و به خاطر همین اقدام به خودکشی میکنه، که خوشبختانه خودکشیش ناموفق بود. حتی در شرایط خاص هم که متخصص مجبور باشه با پدر و مادر بچه صحبت بکنه، مثلا سن بچه خیلی کم باشه، باید یک ارزیابی درستی از اون پدر و مادر به عمل بیاره. چرا که مبادا در میون گذاشتن یک سری از مسائل با پدر و مادر بچه باعث ایجاد خطرات جدی برای بچه از سوی پدر و مادر بشه. البته این موارد مربوط میشه به بحث درباره حریم خصوصی کودکان و مسائل مربوط به سن قانونی. بر همین اساس ممکن نظراتی هم مغایر با اونچه که اینجا گفته شد باشه، ولی تجربه نشون داده که افراد متخصص خیلی باید در این موارد مراقب باشه. مطلب بعدی این هست که در صورت مواجهه با یک مشاور و یا متخصصی که غیر حرفه‌ای برخورد میکنه باید چه کار کنه؟ در صورت برخورد با یک متخصص ناآگاه در ایران، افراد تراجنسی و همجنسگرا نباید امید خودشون رو از دست بدن، چرا که مطمئن باشن که در ایران متخصصان و مشاورین حرفه‌ای و مسئولیت پذیری هستن که حقیقتاً با تمام وجود دارن به مراجعین تراجنسی و همجنسگرای خودشون کمک میکنن. چندین موارد گزارش دادن به ما که بعد از برخورد با مشاورینی که برخوردهای غیر حرفه‌ای داشتن، افراد تراجنسی مجبور شدن به شهرهای دیگه حتی مراجعه بکنن تا نهایتا موفق شدن مشاورین خیلی خوبی رو پیدا بکنن. حتی در یک مورد هفته یک بار فرد به طور مخفیانه با هواپیما از شهر خودش به شهر دیگه میرفت برای ملاقات با روانپزشک خودش. برای همین به هیچ عنوان نباید ناامید بشن و باید جستجوی خودشون در این زمینه رو ادامه بدن. اما از اون طرف باید این رو هم در نظر گرفت که در ایران چه موانعی بر سر راه متخصصان وجود داره. یکی از بزرگترین مشکلات در ایران قانون‌های حکومتی هستن. قوانینی که همجنسگرایی رو یک جرم به حساب میارن و فرد همجنسگرا رو مستحق اعدام.
بنابراین افراد متخصص دلسوز از یک طرف میخوان که کمک بکنن به مراجعین همجنسگرای خودشون، از یک طرف با معنی قانونی این قضیه مواجه هستن. مثلا یک پسر همجنسگرا به روانشناس مراجعه میکنه و میگه که نمیتونه دوست پسر دلخواهش رو پیدا بکنه. خب مشاور در چنین مواردی چطور میتونه در جامعه مثل ایران اون مراجعه خودش رو در این زمینه راهنمایی بکنه و بهش آموزش بده؟ و یا مثلا یک پسری مراجعه میکنه به دکتر و میگه که نمیدونه چطور با دوست پسرش رابطه جنسی برقرار بکنه. خب این دکتر خیلی ممکنه براش سخت باشه که این پسر رو در برقراری یک رابطه جنسی صحیح با دوست پسرش راهنمایی بکنه، مخصوصا اینکه میدونه که مجازات چنین روابطی میتونه اعدام باشه. مشکل بعدی زمانی هست که خانواده ها بخوان از دکترهایی که به فرزندانشون کمک کردن شکایت بکنن. برای همین مسئله در چندین مورد گفته شده که متخصصین از قبول افراد تراجنسی و همجنسگرا خودداری کرده بودند برای اینکه به گفته خودشون حوصله دردسر نداشتن. اما واقعیت اینه که بدون کمک متخصصان جامعه زندگی افراد تراجنسی و همجنسگرا بسیار مشکل خواهد بود. آینده دشواری در انتظارشون خواهد بود و حقیقتاً ممکنه که این افراد به ناامیدی کامل در زندگی برسن. بنابراین ضروری هست که برخلاف همه این مشکلات متخصصان تا جایی که میتونن به این افراد کمک بکنن. حالا دلایل مراجعه همجنسگراها به مشاورین و متخصصین چه چیزهایی میتونن باشن؟ برخی از مشکلاتی که باعث میشن افراد همجنسگرا به مشاور یا فردی متخصص مراجعه بکنن شاید در بسیاری از موارد خیلی متفاوت با دیگران نباشه. مشکلاتی مانند تغییرات خلق و خو، اختلالات استرابی، مشکلات در روابط، مشکلات در برقراری روابط جنسی و یا افسردگی. اما تحقیقات نشون میده که افسردگی و خودکشی در بین همجنسگراها بیشتر از بقیه افراد هست، مخصوصا کسانی که قادر نیستن با واقعیت خودشون کنار بیان، که از جمله دلایلش میشه به اینها اشاره کرد: رفتار بد جامعه، ترس مداوم از خانواده ها، آزار و اذیت های دوران مدرسه، توهین ها، تنهایی ها و نگرانی هایی که کلا نسبت به آیندهشون دارن. زمانی هم هستش که افراد همجنسگرا به فرد متخصص مراجعه میکنن برای اینکه میخوان خودشون رو بهتر بشناسن. متخصصان باید توجه بکنن که مراجعه همجنسگرا در کدوم مرحله از پذیرش خودش قرار داره. مرحله اول آگاهی از هویت هست، یعنی وقتی که فرد همجنسگرا در دوران کودکی و یا نوجوانی متوجه شده که از نظر افکار و احساسات و رفتار با دیگران تفاوت‌هایی داره. مرحله دوم مقایسه هویتی هست، یعنی فرد شروع کرده به بررسی جزئیات احساسات و رفتارهای خودش و داره اونها رو با رفتارها، باورهای جامعه، والدین و دوستانش مقایسه میکنه. مرحله سوم دوره مقاومت در برابر هویت هست، یعنی وقتی که فرد بر علیه اون احساسات خودش میخواد ایستادگی بکنه و میخواد اون احساسات رو سرکوب یا انکار بکنه. علاوه بر همجنسگرا، هراسی پنهان خود فرد از جمله مواردی که بروز این مرحله سوم دامن میزنه این هست که مخصوصا در دوران بلوغ به دلیل تفاوت‌های رفتاری فرد مورد آزار و اذیت‌های خیلی زیادی در مدرسه قرار بگیره، بدون اینکه هیچ حمایتی از هیچ کجا دریافت بکنه، ضمن اینکه حتی نگران این باشه که مبادا خانواده‌اش بفهمن چه توهین‌هایی به او در محیط مدرسه میشه. خیلی از نوجوانان در این مرحله گیج میشن و اینکه بخوان خودشون رو به عنوان یک همجنسگرا قبول بکنن کار ساده‌ای نیست. در ایران با توجه به نبود اطلاعات آزاد در این زمینه ممکنه که دوره سردرگمی فرد درباره هویت جنسیتی خودش خیلی طولانی باشه. بنابراین افراد متخصص باید علل خصوص به دنبال برطرف کردن این آزارهای کلامی و جسمی باشن که مراجعینشون تجربه کرده. مرحله چهارم قبول هویت هست. بعد از اینکه فرد تشخیص میده که گرایش جنسیش بخش جدای ناپذیری از وجودش هست، شروع میکنه به
بررسی مجدد اون احساسات و تمایلات خودش و سعی میکنه که جایی رو برای خودش توی دنیا پیدا بکنه که اون احساسات و تمایلاتش پذیرفته شده باشن، که در این مواقع هستش که جذب میشه به سمت معاشرت با همجنسگراهای دیگه که در کنار اونها احساس آرامش میکنه. مرحله پنجم افتخار به هویت خودش هست. در این مرحله فرد بر علیه والدین، مذهب، جامعه و کسانی که میگن همجنسگرایی بد هست، بیماری هست و یا گناه هست ابراز خشم میکنه، ضمن اینکه شروع میکنه به تغییر سبک زندگی خودش طوری که هماهنگ باشه با گرایش جنسی و عاطفیش به عنوان یک همجنسگرا. مرحله ششم یک پارچگی هویتی هست که این مرحله مرحله آخر هست و معمولاً به دلیل مشکلات خیلی زیادی که در ایران وجود داره ممکنه که همجنسگراها به این مرحله نرسن. یعنی وقتی که همجنسگرایی تبدیل میشه به یک قسمتی از هویت فرد در کنار قسمت‌های دیگه، نه این که قسمت غالب هویت فرد باشه، به این معنی که حالا فرد یک معلم هست، یک دانشجو هست، یک دوست هست، یک داوطلب کارهای خیریه هست و خب همجنسگرا هم هست. در این مرحله فرد خودش رو با همه خصوصیاتش به عنوان یک کل میبینه، نه اینکه مثلا بخواد گرایش جنسیش رو به عنوان یک بخش جدایی ببینه که قرار تمام زندگیش رو از هر نظر تحت تاثیر قرار بده. مسئله بعدی این هست که چرا ممکنه که وقتی افراد همجنسگرا به فرد متخصص مراجعه میکنن با خودشون دچار تعارضهایی باشه. در وبینار سوم اشاره شد که در مرحله قبل از آشکارسازی فرد باید به یک شناخت خیلی خوبی از خودش دست پیدا بکنه و مثلا اگر خودش دوچار یک همجنسگرا هراسی پنهانی هست باید با این مسئله آشنا بشه و حلش بکنه. قبلا توضیح دادیم که چرا کلن افراد راحت نیستن درباره مسئله جنسی صحبت بکنن. در رابطه با همجنسگراها در تمام دوران بچگی و نوجوانی فرد همجنسگرا توهین‌ها و نظرات خیلی منفی رو در رابطه با همجنسگرایی شنیده که با توجه به اهمیتی که دریافت تایید اجتماع برای افراد داره، فرد همجنسگرا این افکار منفی درباره همجنسگرایی رو درونی میکنه که باعث میشه دچار تعارض‌های جدی با خودش بشه. یعنی از یک طرف میخواد که به عنوان یک همجنسگرا زندگی بکنه، از طرف دیگه به طور ناخودآگاه درگیر اون افکار منفی درباره همجنسگرایی هست که ممکنه حتی باعث تنفرش از خودش بشه. از طرف دیگه یکی از ترس‌های جدی همجنسگراها این هست که مبادا در ذهن دیگران و یا حتی اون افراد متخصص تداعی کننده الفاظ و توهین‌آمیز و زشتی باشن که در جامعه بر علیه همجنسگراها استفاده میشه و اینها از جمله مسائلی هستن که افراد متخصص باید بهشون توجه بکنن و وقتی که میبینن یک فرد همجنسگری دچار تعارض هست و نسبت به خودش ابراز تنفر میکنه و حتی از مشاور میخواد که گرایش جنسیش رو تغییر بده، مشاور باید قادر باشه که فرد رو نسبت به این ترس‌ها و افکار همجنسگرا هراسی درونی خودش آگاه بکنه و کمکش بکنه که به یک بینش درستی در این زمینه برسه و بعد حالا راهنماییش بکنه که بتونه خودش رو بهتر بشناسه و با خودش کنار بیاد. یکی از مواردی که خوب اینجا بهش اشاره بکنیم این هست که اگر خود متخصص همجنسگرا باشه میتونه این رو با مراجعه مطرح بکنه یا نه. قانون کلی این هست که مشاور یا فرد متخصص درباره زندگی خصوصیش با مراجعه صحبت نمی‌کنه. اما با توجه به اینکه مورد به مورد فرق میکنه زمانی میرسه که مشاوری که البته خیلی با تجربه و مسلط هست در این زمینه احساس بکنه که اگر درباره گرایش جنسی خودش صحبت بکنه میتونه به فرایند مشاوره کمک بکنه. در اون زمان هست که بر حسب ضرورت مشاور میتونه تصمیم بگیره که درباره گرایش جنسی خودش به مراجعش توضیح بده و مثلا مسیری که خودش در زندگی طی کرده تا به خودشناسی برسه رو شرح بده.
البته زمانی هم هستش که مراجع درباره گرایش جنسی مشاور خودش سوال میکنه. در این موارد قبل از هر چیز مشاور میتونه دلایل این سوال رو از مراجع بپرسه. مثلا چرا این مسئله برات اهمیت داره؟ به نظر خودت جواب این سوال چی هست؟ چی باعث شده که اینطوری فکر بکنی؟ جواب من باعث میشه تو چه احساسی داشته باشی؟ در اینجا هم نهایتاً خود مشاور هست که با توجه به تجربیاتش و شرایط باید تصمیم بگیره که درباره گرایش جنسی خودش برای مراجع توضیح بده یا نه. مثلا یک مشاور همجنسگرا شاید بتونه یک الگوی خوبی برای مراجعش باشه، و یا یک مشاور دیگر جنسگرا شاید بتونه نقش یک حامی خوب رو برای مراجعش ایفا بکنه. یکی دیگه از مطالبی که با توجه به شرایط ایران باید تاکید زیادی روش بشه این هست که آیا چیزی به نام درمان همجنسگرایی وجود داره؟ گرچه خیلی از سازمان‌هایی که از سوی مراکز مذهبی اداره میشن ادعا میکنن که همجنسگرایی رو میشه درمان کرد، اما تا به امروز تحقیقات علمی که این ادعا رو تایید بکنه وجود نداره. همونطور که در وبینار دوم هم گفته شد، از سال 1980 به این طرف از نظر سازمان روانشناسی آمریکا همجنسگرایی یک اختلال به حساب نمیاد، و چند وقت پیش هم در یک سری از ایالات آمریکا انجام هر گونه تلاشی از سوی متخصصان برای تغییر همجنسگرایی به دگرجنسگرایی از نظر قانونی ممنوع اعلام کردند، چرا که این نوع تلاش ها ممکن بود صدمات روانی جبران ناپذیری رو به افراد همجنسگرا وارد بکنه. یکی از مواقعی که این نظرات از سوی مشاورین و متخصصین ابراز میشن وقتی هست که فرد مشاور یا متخصص تحت تأثیر باورهای مذهبی خودش قرار داره و یا حالا دلایل دیگه. درباره صدماتی که این اقدامات غیر مسئولانه به دنبال دارن یک فیلمی بر اساس یک داستان واقعی در آمریکا ساخته شد به اسم دعا برای بابی. وقتی معلوم میشه بابی پسر کوچیک خانواده همجنسگرا هست، مادرش شروع میکنه به تلاش برای تغییر گرایش جنسی بابی. از یک طرف هم خودش شروع میکنه به دعا کردن، هم بابی رو مجبور به دعا کردن میکنه. از طرف دیگه هم میبرتش پیش یک روانشناسی که اطلاعات زیادی هم در این زمینه نداشت. یک روز بالاخره بین بابی و مادرش بحث میشه و بابی از طرف مادرش ترد میشه و خونه رو ترک میکنه و چند وقت بعد هم خودکشی میکنه و خودش از بین میبره. بعد از مرگ بابی، مادرش برای اینکه بفهمه چه بلایی سر پسرش اومده شروع به تحقیق میکنه و با کلیسای آشنا میشه که از همجنسگراها حمایت میکرد. یک سری بحث های فشرده بین این مادر مذهبی و کشیش اون کلیسا در میگیره و این مادر با خودش هم میشه نهایتا فکر میکنه، تا اینکه یک نصف شبی در حالی که به سختی گریه میکرده پیش اون کشیش میره و میگه بالاخره متوجه شده که چرا دعاهاش برای درمان بابی مستجاب نشده بودن، چون بابی اصلا مریض نبوده. این خانم نهایتاً یکی از فعالین حقوق همجنسگراها میشه در آمریکا، اما واقعاً افسوس که ظاهراً باید فرزندش حتماً از بین میرفته تا ایشون بخواد شروع به تحقیق بکنه. برخی از نظرات رسمی که درباره همجنسگرایی وجود دارن اینها هستند. درباره درمان همجنسگرایی، سازمان روانشناسی آمریکا، سازمان روانپزشکی آمریکا، آکادمی اطفال آمریکا و بسیاری از سازمان‌های دیگه تلاش برای درمان همجنسگرایی رو محکوم کردن، به این خاطر که تحقیقات نشون دادن که این درمان‌ها تأثیرات منفی بسیاری دارن، ضمن اینکه نتایج مثبت قابل اتکایی هم از اونها به دست نیامد. سردرگمی در زمینه گرایش جنسی در دوره نوجوانی طبیعی هست، بنابراین درمانی که با هدف تغییر گرایش جنسی یک نوجوان از همجنسگرایی به دگرجنسگرایی باشه میتونه به احساس گناه، شرمساری و استراب و تنفر نوجوان از خودش دامن بزنه، ضمن اینکه هیچ نتیجه قابل توجهی هم نخواهد داشت. الان بیش از 3 دهه هست که همجنسگرایی دیگه یک اختلال یا بیماری نیست، بنابراین از متخصصان انتظار میره که تا الان متوجه شده باشن که همجنسگرایی یک انتخاب نیست که قابل تغییر باشه، و اون متخصصانی که اقدام به انجام کارهای درمانی میکنن به احتمال زیاد مراجعین خودشون رو در معرض آسیب‌های بسیار جدی قرار میدن.
بنا به نظر سازمان روانشناسی آمریکا، اگر افرادی هم در جستجوی درمان همجنسگرایی برمیان، به خاطر سوگیری های اجتماع و آزار و اذیت هایی هست که متحمل شدن. بنابراین این متخصصان هستند که باید به مراجعین خودشون یادآور بشن که همجنسگرایی یک اختلال نیست، یک انتخاب نیست، بلکه فرد همجنسگرا باید با به دست آوردن شناخت بهتری از خودش بتونه به یک زندگی موفق اجتماعی، اقتصادی، علمی، ورزشی، معنوی و یا هنری دست پیدا بکنه. در خاتمه این وبینار خیلی خلاصه به بعضی از مسائل مهمی که افراد متخصص باید به مراجعین تراجنسی و همجنسگرای خودشون یادآور بشن اشاره میکنم. باید به مراجعین خودشون بگن که با توجه به هویت جنسیتی و یا گرایش جنسی و عاطفیشون قابلیت این رو دارن که از یک زندگی سالم از نظر عاطفی، جسمی، روابط دوستانه و اجتماعی و کاری برخوردار بشن و علارغم برخوردهای بد اجتماع هرگز نباید ناامید بشن. باید درباره دوره‌های مختلف رشد افراد تراجنسی و همجنسگرا مثل دوران کودکی، نوجوانی، بزرگسالی و غیره آگاه باشن و ضمن اینکه مشکلات و نگرانی‌های مربوط به هر کدوم از این دوره‌ها رو بشناسن و با مراجعینشون در میون بذارن. این اطلاعات از طریق مطالعات گسترده و مهمتر از اون کسب تجربه به دست میاد. به افراد تراجنسی و همجنسگرا توضیح بدن که چطور فشارهای اجتماعی، تبعیض‌ها و القای احساس گناه و شرمساری ممکنه روی تصمیم‌گیری‌های مهم زندگیشون تأثیر منفی بذارن و باید در مقابل این فشارها مقاوم باشن. توضیح بدن که چطور ممکنه که ترد شدن از سوی خانواده اصلی منجر به شکل دادن خانواده‌های جدیدی در بین دوستان و آشنایان بشه. نسبت به ترس ها و نگرانی های ناخودآگاه فرد تراجنسی یا همجنسگرا در مقاطع مختلف زندگی راهنماییش بکنن. مثلا ترس از طرد شدن، ترس از مورد تنفر واقع شدن، ترس از مورد توهین قرار گرفتن، ترس های اقتصادی، ترس از تنها موندن و یکی از موارد مهمی که تا الان هم چندین بار بهش اشاره کردیم، همجنسگرا حراسی درونی شده خود فرد است. زمانی که با مراجعینی روبرو میشن که مذهب براشون داره اهمیت هست، در این باره صحبت بکنن و بگن که الزاماً بین داشتن مذهب و همجنسگرایی و یا تراجنسی بودن تعارض وجود نداره، بلکه ممکنه که تفسیرهای مختلفی در این زمینه وجود داشته باشه. به مراجعین توضیح بدن که فقط یک نوع همجنسگرایی، یک نوع رفتار همجنسگرایی وجود نداره و ممکنه که همجنسگراها از نظر رفتاری و تمایلات و علاقمندی هاشون با هم تفاوت‌های زیادی داشته باشن و حتی یک فرد در طول زندگی خودش هم تغییراتی بکنه. بنابراین نباید خودشون رو درگیر کلیشه ها و قالب بندی ها بکنن. نسبت به باورهای غلطی که در رابطه با همجنسگرایی در جامعه وجود دارن به مراجعینشون آگاهی بدن تا نذارن این باورها بر اعتماد به نفس مراجعینشون تأثیر منفی بذاره. در وبینار دوم به برخی از این باورهای اشتباه درباره همجنسگرایی اشاره شد. به مراجعینشون آگاهی بدن که متخصصانی هستن که ممکن اطلاعات کافی نداشته باشن و این نباید باعث ناامیدی و سرخوردگی اونها بشه. در زمینه بیماری هایی که ممکنه از راه های تماس جنسی منتقل بشن به افراد همجنسگرا آموزش بدن و گفته بشه که این بیماری ها فقط خاص افراد همجنسگرا نیست، بلکه همه افراد جامعه ممکنه که در صورت رعایت نکردن نکات ایمنی در تماس های جنسی به این بیماری ها مبتلا بشن و در صورتی که دچار یک بیماری میشن از مراجعه به پزشک خجالت نکشن و تعلل نکنن. البته افراد متخصص هم در برخورد با بیماران باید طوری با احترام برخورد بکنن که مراجع احساس نکنه که مورد قضاوت منفی قرار گرفته. با تشکر از توجه شما به این وبینار و با امید فردایی بهتر برای تک تک انسان‌ها از هر رنگ و نژاد و جنس و جنسیتی. اگر بارها دنبال واژه آموزش گشته اید
ولی با درهای بسته روبرو شده اید، اگر دنبال آموزشکده گشته اید که دور نباشد و استادهای خوبی هم داشته باشد، اگر مشتاق آموختن هستید اما توانایی مالی کافی نداشته اید که بیشتر و بیشتر بخوانید و بدانید، اگر شبها وقت آزاد دارید و روزها نمی توانید دنبال درس و کلاس بروید، توانا بهترین انتخاب شماست. توانا بود هر که دانا بود. توانا رایگان در اختیار شماست. آموزشکده‌ای در خانه شماست. هر وقت که بخواهید، شب یا روز. با درس هایی ماننده حق و حقوق زنان، دموکراسی، تفسیرهای نوین و لیبرال از دین، حقوق اقلیت‌ها، حکومت قانون، نهادسازی و نهادهای مدنی، محیط زیست، روزنامه‌نگاری و امنیت فضای مجازی و موبایل‌های هوشمند. آموزشکده توانا کلاس‌های دلخواه شما را رایگان به منزل شما می‌آورد. در کلاس‌های توانا با نام و جیمیل مستعار ثبت نام کنید. برای ما مهم انگیزه شهروندی و علاقه شما به آموختن است. ما هرگز نام واقعی شما را نمی‌پرسیم. تیم فنی توانا از طریق سایت تواناتک به شما کمک می‌کند تا با خیال راحت و فارغ از دردسرهای امنیت وب در کلاس‌ها شرکت کنید. در توانا بیاموزید، با تواناتک پاسخ سوال‌های فنی خود را بگیرید و از صدها کتاب، ویدئو، آدیو و مدرک دیجیتال در کتابخانه توانا رایگان استفاده کنید. توانا پنجره آشنایی شما با جهان ایده‌های نو و تجربه مردم دیگر کشورها در گذار به دموکراسی. برای دسترسی به توانا و اطلاعات بیشتر به فیسبوک، توییتر، یوتیوب و گوگل پلاس توانا و تواناتک بپیوندید.